طبق تغییرات اخرانی که با پیشنهاد اساسدار اصول وحدت ملی پیشوای ملت امام الله رحمان وارد کرده شد به قانونگذاری جنایتی جمهوری تاجیکستان از خطا نکنم از 14 می سال روان بود دیگر برای لایک موندن یا دیگر علامت ها یعنی دل میمونن لایک میمونن برای جوابگری جنایتی نیست و وضع آنهایی که در برای لایک موندن یعنی علیه ادای جزا کرده ایستادن یا که نسبتشون پرونده جنایتی آغاز کرده شده است در قانونگذاری یعنی در تغییرات مذکور که به قانونگذاری جنایتی وارد کرده شده است آورده نشده است و من بعد یعنی اون شخصی که برای صادر کردن چنین عمل نمیتوانند به جوابگری جنایتی کشیده شوند چون که علیه این از قانونگذاری جنایتی جمهوری اسلامی برداشته شده است و تغییراتی نو وارد کرده شده است که طبق اون گفته میشد که دیگر برای شهر گذاشتن یعنی که لایک گذاشتن و دیگر علامت جوابگری جنایتی نیست.